مهدی اسلامی هستم حاج آقا، نوه شهید اسلامی. بنده نوه شهید اسلامی هستم. حاج جواد آقا، یه کتابم از ایشون داریم. عجب پسر جواد آقا هستید شما. پدرتون، مادر بزرگتون، الحمدلله همه خوب هستن. عموتون، الحمدلله همه خوبی؟ الحمدلله سلامت باشید. عجب. این عکس شهید لاجوردی رو بازسازی کردن. خاطراتی هست که سال 58 ایشون گفته بودن ضبط شده بوده، تا حالا پیاده نشده بوده. برای اولین بار تدوین شده و گویاسازی شده. برنده جایزه هم شد. کتاب پر اقبالی. سلامت باشید. شهادت المعارفی هم از شهدای مدافع حرم در 8 جلد آماده کردن. ما هیچ تمایلی به کج شدن به سمت روانشناسی غربی نداریم، ولی با این وجود هم توی غرب و هم توی ایران اقبال ویژه بهش وجود داره. پرفروش‌ترین نویسنده سال گذشته در نمایشگاه ایشون بودن. یعنی از این جهت که اقبال مردم به این کتاب‌ها نشون میده. خیلی پدیده خوبیه. این نشون دهنده این است که ما عرضمون کمه. این عرضه باید بیش از این باشه. این یکی از نکات مهم مربوط به شما و دستگاه‌های مجموعه است که باعث ما عرضه رو زیاد کنیم.